مقایسه دو برند نسبتاً مطرح قیمه، قیمه قرمه و قیمه دات کام. قیمه قرمه که خیلی زمان برد تا دستمون برسه، تقریباً 55 دقیقه با قیمت 35,000 تومان، و قیمه دات کام که بعد از 25 دقیقه به دستمون رسید، اونم قیمت 33 تومان بود. طرح پاکت قیمه قرمه طرح زیباییه، با لوگوی خودشون و معلوم روش کار کردن. اینم از پاکت قیمه دات کام، یه پاکت ساده که منوشون روش پنس شده و غذاهاشون اسامی جالبی داره. حالا بریم برای بازگشایی پک های قیمه‌مون. خب اینم از پک قیمه دات کام که بسته بندیش دقیقا مثل یه تای غذای معمولیه، فقط تنها فرقش اینه یه تیکه پارچه قرمز کوچیک گذاشتن روی در خورشتش. اینم از پک قیمه قرمه، یا قابلمه کوچیک توی بخشه زیبا که حس خیلی خوبی بهت میده. در کل قیمه قرمه خیلی شکیل تره و راستش قیمه دات کام خیلی زد تو ذوقم و تنها فرقشون 2,000 تومنه. البته همین 35 یا 33 هزار تومن برای قیمه قیمت نسبتا بالاییه و باید ببینیم کیفیتشون به همین میزان بالاست. اول از قیمه قرمه شروع کنیم. ظاهرش خیلی خوبه، خوشم اومد، اما این نوع بسته بندی بدی داره، اونم قاطی شدن کامل خورشت و برنجه که شاید برای خیلی خوشایند نباشه. اینم از قیمه دات کام، این از برنجش که یکم روش برنج زعفرانی داره. اینم از خورشتمون که ظرفش مجزاست، شاید بعضیا این مدل رو بیشتر بپسندن. یه سوال، انتظار شما از یه قیمه 35 تومانی چند تا تیک گوشته؟ کلن با ارفاق 5 تا تیک گوشت که واقعا با این قیمت خیلی کمه. تقریبا گوشت قیمه قرمه 1.5 برابر قیمه دات کامه، 8 تا تیکه نسبتا کوچیک. در کل خوشمزه است، برنجش ایرانیه، گوشتش گوشت گوسفندیه و خیلی لطیفه و قیمه کاملا جا افتاده. یک کمی لپاش له شدن، اما در کل قیمه خوشمزهیه. رب خورش خیلی زیاده و واقعا طعمش غالبه. طعم کلی خورش به شیرینی میزنه. گوشتش گوشت گوساله است و بعضی از لپاش هنوز نپخته موندن. و نکته‌ای که هست، برنجش کاملا زنده است. اصلا نپخته و دم نکشیده. واقعا قابل خوردن است. این از ظاهرش هم مشخص دم نکشیده. واقعا چجوری روتون میشه این وی مشتری سرو کنید؟ امروز ما این دوتا برند رو با هم بررسی کردیم. در کل میتونم بگم این قیمت ها برای قیمه یه مقدار بالاست، اما نکته که وجود داره اینه، هر چقدر قیمه قرمه باید روی سرعت و دلیوریش کار کنه، قیمه دات کام 2 برابر اون باید روی طعم و مزهش کار کنه. برنج زنده و دم نکشیده که مستقیم رفت توی باغچه برای پرنده ها، قیمه با رب قالب و شیرین و لپه‌هایی که باید بیشتر میپختن. قیمه قرمه تو این کلیپ حسابی تبلیغت شد به دو دلیل. 1، من هدفم این نیست که همه رو بکوبم و قطعا اگر محصولی خوب باشه باید عنوان کنم. 2، در انتخاب حریفت کمی اشتباه کردم و قیمه دات کام اونجوری که باید عمل نکرد و حسابی ناامیدم کرد، ولی قطعا جا داره که تو هم بهتر بشی و بدون که با قیمت های پایین تر قیمه های خوشمزه تری هم تو این شهر پیدا میشه.